بسم الله الرحمن الرحیم. در این ویدیو ما درباره اساینمنت اپریترز میخوانیم و همچنان ترنری اپریترز میخوانیم که اساینمنت اپریتر چی میباشد و ترنری اپریتر چی است. اساینمنت اپریتر عبارت از استور کردن و یا هم مساوی قرار دادن یک قیمت به یک وریبل. ما داریم از سیمپل اساینمنت. فراموش نکنید که ما خوانده بودیم دو تا مساوی. مثلا ما داشتیم که 5 دو تا مساوی به 5 می باشد، پس جواب ما را درست می داد. ولی ما نمی توانیم که 5 یک مساوی به 5 بدیم. باید ما 5 را به یک اسم معرفی کنیم که بعدا ما در IDE خود مثال کار میکنیم و بهتر میفهمیم. ما داریم کامپاوند اساینمنتس، طریقه آسان جمع کردن خود یک وریبل همراه یک دیگه قیمت و یا هم دیگه وریبل، چی جمع باشد چی منفی باشد، ضرب، تقسیم و غیره و غیره. همچنان ما از بیتوایز کامپاوند اساینمنت استفاده کرده می توانیم در پروگرام خود. ترنری اپریتر چی می باشد؟ ترنری اپریتر یک نوعی از تصمیم گرفتن می باشد. اول کندیشن را می دهد بر ما، می گوید که اینی قسم است. بعدن اکسپریشن اول اگر بود پس اکسپریشن اول پرینت می شود. اگر نبود آن کندیشن غلط باشد پس برای ما اکسپریشن دوم پرینت می شود و یا هم برای ما جواب دوم را می دهد. پس میریم به کمپایلر خود و چندین مثال در این باره کار میکنیم. شروع میکنیم با هش include و standard input output. همچنان ما از سنیپت من استفاده میکنیم و شروع میکنیم با یک معرفی کردن وریبل همراه اساینمنت. مثلا ما میگیم int a مساوی به 5. پس a را در a ما 5 را استور کردیم، به این معنی که ما اساین کردیم 5 را ما اساین کردیم در a. هر وقتی که 5 نیاز ما باشد پس ما در پروگرام خود از a استفاده میکنیم. اگر ما بخواهیم int b مساوی به 7، اگر ما بخواهیم a را به طریقه آسانش ما جمع کنیم، پس نوشته میکنیم a مثبت مساوی به b. ما به جای b می توانیم یک قیمت جداگانه همچنان بنویسیم. پس ما میایم پرینت میکنیم printf the value of a before adding with b is %d. ما نوشته میکنیم a. همچنان ما بعد از جمع کردن آن پرینت میکنیم و ببینیم تا جواب قبلی و بعدی آن چی می باشد. after adding with b is همه چیز. بعد از آن ما کد خود را رن میکنیم. خب اگر این قسم یک ایرر بر شما بیاید که exe فایل آن ساخته نشده، پس به این معنی که ما در کد خود از سپیس استفاده کردیم. باید ما چی کنیم؟ سپیس های کد خود را دور کنیم.
دوباره رن میکنیم و میبینیم که برای ما جواب داد، پرینت کرد. و همچنان ما از \n استفاده میکنیم، بعد از کنترل S دوباره رن میکنیم و میبینیم که اول 5 بود ای ما و بعد از جمع کردن برای ما 12 شد، چون 7 و 5 12 می شود. این به این معنی که ما A را مساوی قرار دادیم به A جمع B. حالی ما برای منفی و ضرب همچنان تقسیم و ضرب ضرب و در اخیر هم از مادولس. باید قیمت A و B را ما تغییر بدیم تا در مادولس و یا هم در مود چیزی غلطی نشود و ایرر برای ما ندهد، چون عدد اول بزرگ و عدد دوم کوچک باشه. اگر A بالای B تقسیم شود پس ریمایندر آن 2 باشد. اگر A ضرب 2 شود پس 7 5 35 باشد. A خب یک چیز دیگر هم تغییر بدیم. بعد از کنترل S ما کد خود را رن میکنیم و بازم قبل از رن کردن باید ما از چی استفاده کنیم؟ از یک \n استفاده کنیم. و بعد از کنترل S ما کد خود را رن کنیم. پس میبینیم که A با B جمع شد 12 شد. فعلا A ما 12 می باشد. دوباره ما از A استفاده میکنیم چون A ما 12 است و 5 را از آن منفی میکنیم، پس قیمت آن چند می شود؟ 7 می شود. پس 7 را اگر تقسیم 5 کنیم ما فقط عدد ثابت آن 1 می باشد. اگر همان قیمت A که 1 می باشد همراه 5 ما همراه B که قیمت آن 5 می باشد ضرب بدیم، پس میگیریم ما 5. و اگر 5 را بالای 5 ما مدولس بگیریم و ریمایندر آن چی می باشد؟ مود به این معنی ریمایندرش برای ما داده می شود. پس قیمت میگیریم 0. حالا یک مثال از ترنری اپریتر انجام میدیم تا بفهمیم ترنری اپریتر در کد چه قسم استفاده می شود. برای آن از قیمت های جداگانه استفاده می کنیم، مانند int x مساوی به 10 و y مساوی به 15 و ایره میاریم از همه پایین. اینجا نوشته میکنیم int maximum مساوی میدیم به مثلا نوشته میکنیم x بزرگ از y. آیا هست؟ اگر درست بود اینجا نوشته کنیم printf yes. اگر غلط باشه باید پرینت کنه چی پرینت کنه؟ نو.
بعد از کنترل اس ما پروگرام خود را رن میکنیم و میبینیم که برای ما نو پرینت کرد. چرا نو پرینت کرد؟ x میگه بزرگ از y است. نه نیست، برای ما گفت نیست. چه قسم نیست؟ x 10 و y 15 است، پس y بزرگ است. اگر ما x را کوچک از y کنیم و بعد از کنترل اس ما کد خود را رن کنیم، میبینیم که ما یس گرفتیم. پس این بود ترنری اپریتر. میریم به پی پی تی. در اینجا ما پرزیدنس داریم، مانند اگر در یک اکسپریشن بسیاری از عملیه ها داشته باشیم، پس ما باید با این پرزیدنس ها پیش بریم. باید از همه اول پرانتزیس را خلاص کنیم، قوس ها را، و به ترتیب همین قسم همه را پیش ببریم. خب ما همه اپریترز را امروز تکمیل کردیم و این بود درس امروزی.